چونکی و بدی به جستجو نیست. نکویی کن که بد کردن نکو نیست. من از دشمنی آشکارم نمی ترسم. من از آن دوست می ترسم که هدف دشمنی دارد. کفایه نیست که انسان خوب باشی، ضرور است که از انسان‌های بد دور باشی. اگر دنیا را عوض کرده می توانستم، یکم دورویه بودن آدم‌ها را عوض می کردم. در ناموس خودت مرد شدی، اما در ناموس دیگران نامردی نکن. همه جا پر از سخنگوی، سخندان و حقیقتگوی شده است، ولی عمل باشد در کوچه ها به صاحب مانده است. چشم اگر حق بین نباشد، کور بودن بهتر است. دوست اگر هم درد نباشد، دور بودن بهتر است. مهم نیست که از پشتمان چی میگویند، مهم آن است که جرأت روبرو گفتن را ندارند. تیر پوست را سوراخ می کند، سخن باشد دل را. مرد را نامردان با دست مردان می کشند. در دنیا از همه انسانی بایترین همانی است که قلب پاک دارد. نترس از آن که تیرش در کمان است، بترس از آن که تیغش در زبان است. وجدان شخص را عذاب می دهد که ایمان مستحکم دارد. ز تقدیر چی می نالی؟ به قدر زندگانی رس. مریزان آب چشم خود به پیش هر کس و ناکس. روز تا روز آدمی بی قدر و قیمت می شود. می خورد نان و نمک، از پشت غیبت می شود. برای بعضی آدم ها را خوب شناختن حتی عمر هم کمی می کند. دشمن من، اگر تو مرد باشی، پس یک لحظه با من مردی کن. آن چیزی که به فقیر می دهی، پیش از آنی که به فقیر رسد، اول به خدا می رسد. در دل ما نیست آخر بر کسی هرگز بدی. گر تو با ما دوست باشی، پیش نامردان مرو. دردها فراموش می شوند، اما کسانی که سبب شدند هرگز. سه چیز بیهوده است: نصیحت به احمق، بحث با جاهل، دوستی با آدم دورویه. پول و وظیفه بسیاری ها را کور می گرداند. تنها بودن نشانه بیکس بودن نیست، بلکه آنقدر قوی هستیم که به تنهایی از عهده تمام مشکلی ها می براییم. مطمئن باش که دنیا در حال گردش است. با هر کی هر چی کردی، حتما با تو نیز انجام می یابد. زندگی چقدر سخت است. انسان باشی دلت را، پرنده باشی بالت را می شکنند. در جهان هرچند گشتم، هیچ کس بی درد نیست. هیچ درد بدتر از محتاجی نامرد نیست. عذاب دوست ما را داد که دشمن می شود حیران. دیگر از برف کی نالیم
که باران می کشد ما را. بهترین انسان ها از عملشان شناخته می شوند، وگرنه سخن خوب در دیوارها هم نوشته می شود. خاکسار باش دوستم، چون کفن من و تو ارزشش یک است.